اینجا بندر کنگانه، شهر عشق و حال. بریم ببینیم چجوری میتونیم عشق و حال کنیم. من همیشه میگم سفر یعنی لذت بردن از مسیر و مسیر این سفر از کارخونه کربنات سدیم کاوه گرفته تا نخلستونها و بعد این کوههای عجیب و غریب آهکی میگذشت. هدف دریا و آببازی بود، اما من خواستم یه سریم به سیراف بزنیم و آثار باستانی دوران ساسانیان رو ببینیم که با اینکه نشد ببینیم اما خب بازم سیراف واقعا لذت بخش بود دیدنش. در مورد آثار باستانی سیراف توی یه ویدیوی دیگه هم با هم دیگه قرار مفصل صحبت بکنیم. بعد از اینکه از سیراف گذشتیم به سمت کنگان راه افتادیم. مسیر پر از منظره مشعل‌های پالایشگاه بود و خورشید به وقت غروب انگار از نور خودش به شعله مشعل‌ها بخشیده بود. به محض رسیدن قبل از اینکه به سمت دریا شیرجه بزنیم به سمت بازار شیرجه زدیم و از مرکز شهر شروع کردیم. بازار سنتی رو گشتیم. اینم من بودم توی بازار سنتی. بعدش رفتیم مسجد که واقعا مسجد قشنگی بود و یکی از معدود مسجدایی بود که توی کتابخونه‌اش کتابای غیر دینی هم پیدا می‌شد و این واقعا برام لذت بخش بود. برگشتیم توی پاساژ دوری زدیم، اینجا پاساژ مرکزیه و بعد گرسنه‌مون شد رفتیم به سمت خوراکی فروشی‌های خارجی تا یکم به خودمون رسیدگی کنیم. بستنی خشک خریدیم، اصلا خوشمزه نبود و بعدش رفتیم کنار دریا. یه لحظه گوش کن. آره، نیمون جنوبی و قلیون برازجونی و ساحل. اما خب من بچه مثبتم، پس نشستم غروب ماهو دیدم. از یکم استراحت کردم و خودم آماده کردم برای اینکه صبح زود داشتم برم لب دریا. اینجا منم با قیافه ورم کرده از خواب یه دم داشتم مثل من تا صبح کنار ساحل قدم می‌زدم. بعد این پرنده رو دیدم، بهش گفتم که خوش بالت پرواز می‌کنی. خواستم مثلش بدوم، تلاش کردم ولی موفقیت آمیز نبود چون من بال ندارم، هر چقدرم تند بدوم. پس داد زدم که جای من یه دور رو آب بزن. اونم گفت باشه و زد. بعدش دیدم اون سمت اسکله یه چیزی هست، رفتم کشفش کنم، دیدم اسکله ماهیگیراست و داشتن صید انجام میدادن. ببین اینجا واسه پرنده ها ریخته بودن یه چیزایی، توراشونو داشتن جمع میکردن. خیلی همه چی قشنگ شد و من دیدم اون برای این همه لنج آفتاب داره از پاش توی کوه طلوع میکنه. خیلی قشنگ بود، نگاه کنید فقط. اصلا خیلی هیجان زده شدم. این اولین تجربه‌ام بود و بعد تجربهش کردم و یه حس خیلی خوب داشتم، ذوق‌مند شدم. صبحونه خوشمزه خوردم، یکم آب بازی کردیم و از یه عمقایقی خواستیم پروازمون بده به سمت صیادا و اینجا واقعا حس پرواز رو تجربه کردم، به آرزوم رسیدم. اینجا ما صیادا رو دیدیم. دیدن صید از نزدیک خیلی خوب بود، اما از اون بهتر تک چرخ زدن عمقایقی با سرعت زیاد بود وقتی که من روی عرشه قایق نشسته بودم و حس